چوپانی بیچاره خودش را کش که بز چالاک از جوی آب بپرد. نشد که نشد. او می‌دانست پریدن این بز از جوی آب همان و پریدن یک گله گوسفند و بز به دنبال آن همان. عرض جوی آب قدری نبود که حیوانی چون او نتواند از آن بگذرد. نه چوبی که بر تن و بدنش میزد سودی بخشید و نه فریادهای چوپان بخت برگشته. پیرمرد دنیا دیده ای از آنجا میگذشت. وقتی ماجرا را دید پیش آمد و گفت من چاره کار را میدانم. آنگاه چوب دستی خود را در جوی آب فرو برد و آب زلال جوی را گل‌آلود کرد. بز به محض آنکه آب جوی را دید از سرام پرید و در پی او تمام گله پریدند. چوپان مات و مبهوت ماند. این چه کاری و چه تأثیری داشت؟ پیرمرد که آثار بغض و حیرت را در چهره چوپان جوان میدید گفت تعجبی ندارد. تا خودش را در جوی آب میدید حاضر نبود پاروی خیش بگذارد. آب را گل کردم دیگر خودش را ندید و از جوی آب پرید. چه سخت است خود شکستن و از خود گذشتن و پریدن تا رسیدن. رقص آنجا کن که خود را بشکنی، پنبه را از ریش شهوت برکنی. رقص و جولان بر سر میدان کنند، رقص اندر خون خود مردان کنند.